درود و مهر بر شما. دستگاه گرامافون. ایرادی که این دستگاه داشت تو بخش آمپلیفایر، بخش اولیه یا پری امپلیفایر با بخش ثانویه ارتباطش قطع شده بود. حالا که دستگاه رو باز کردم، شاید شما هم بخواید داخل دستگاه رو ببینید. این دستگاه تو بخش مکانیکی و هد همچنان مشکل داره. خب این یک صفحه هست. شبیه دیسک هست. اگر بتونم در انتهای ویدیو این رو زیر لوپ با هم نگاه میکنیم. این صفحه گردانه که تقریبا وزن زیادی داره. برای باز کردن 4 تا پیچ در اینجاست. پیچ رو جدا کردم. خب این هد دستگاه هست. به این حالت حرکت میکنه و میاد روی صفحه. در اینجا اگزامن داره، سر جاش صفر میشه. این موتور دستگاه است و این باعث میشه که اون صفحه شروع به حرکت کنه و اینم سرعت حرکت صفحه هست. حالا پشتش رو ببینیم. این موتور دستگاه و اینم این دکمه که اگر این دکمه رو بچرخونم خب این چجوری سرعت رو تغییر میده؟ فولی این دستگاه چند تا ضخامت مختلف داره. پس وقتی این رو هر کدوم از اینا قرار بگیره باعث میشه که سرعت چرخش تغییر کنه. دقت بفرمایید. میاد بالاتر، بازم بالاتر، یه مرحله رفت پایین تر. دقت بفرمایید. این حرکت میکنه. در اینجا یک پلاتین هست به این حالت که سبب راه اندازی موتور میشه. در واقع کلید موتور اینجاست. ما وقتی این هد رو حرکت بدیم به این زبانه دقت کنید. باید حرکت کنه. البته یه خورده تغییر کرده جاش به این حالت. دقت بفرمایید. پس باعث میشه که موتور قطع و وصل بشه. در اینجا 2 تا سلف هست برای کاهش نویز موتور. این خازن هم برای کاهش نویز موتوره. اینا بعد از یه مدت کار کردن موتورشون نویز میفته. باید موتور رو باز کرد و دوباره تمیز کرد. البته راههای دیگه هم وجود داره که بشه نویز موتور رو کاهش داد. مقاومت هایی که در اینجا میبینید برای هد هست. این سیم هم ولتاژ رو برای موتور میاره هم برای هد. 2 تا سیم از اینجا اومده بیرون. این 2 تا سیم برای هد هست. میشه گفت دستگاه به حالت استریو هست. یعنی هدش 2 بخشه هست. هدها 2 مدل دارن. سرامیکی و مگنتی. به اونا کارتریج هم گفته میشه. توی سرامیک قطعه پیزو سرامیک مثل کریستال پیزو الکتریک. سوزن روی شیار صفحه حرکت میکنه و لرزش مکانیکی منتقل میشه به اون قطعه سرامیکی. سرامیک خاصیت پیزو الکتریک داره و یه ولتاژی تولید میکنه. این همون سیگنال صوتیه که به آمپلیفایر میرسه. فونو سرامیک هم بهش میگن. به خاطر همین میگن صدای فون داریم. خب پس این بخش دیگه چیزی نداره. حالا داخل دستگاه. این بخش رادیو هست. این صفحه در اینجاست. نوشته 14 ترانزیستور، 3 باند رادیو و 3 تا سرعت فونوگراف، 3 اسپید فونوگراف هست. حالا داخل دستگاه رو بهتون نشون بدم. اینجا بلندگو هست 3.5 اوم 3 وات. نوشته ژاپن. در اینجا بخش رادیو هست. این چیزی که اینجا مشاهده میکنید همون وریبل یا واریابل هست که وقتی من اینو بچرخونم همون گیرنده فرکانس های رادیو هست. در اینجا زغال رو میبینید، زغال فریت که نشون میده دستگاه یا AM هست یا SW. FM نیاز به زغال رادیو نداره. دقت بفرمایید. خب در اینجا 2 تا مدار هست. اینا آمپلیفایر هستن.
در اینجا یک ترانزیستور هست، یک ترانزیستور هم در اینجا فلزی مثل این ور. چه چیزی به یاد شما میاد؟ 2 تا ترانزیستور، یک ترانس. دیگه الان متوجه توپولوژی این بخش شدید. خب این مدار این دستگاه بود. بس رادیو بخش آمپلیفایر. این دستگاه ترانس نداره، یعنی از طریق ولتاژ DC یا آداپتور روشن میشه. اینجا بخش ورود ولتاژ، نوشته ادپتر 9 ولت، همون آداپتور یا ولتاژ 9 ولت، و اینجا هم نوشته ایرفون، همون گوشی صدا. این در کنار قرار داره. این 2 تا جا باتری هستن. در اینجا یک زامن داره. باتری ها اینجا قرار میگیرن. تقریبا این دستگاه همه چیش مکانیکیه. حالا بریم بخش داخل. خب این زغال رادیو بود. اینجا واریبل یا همون واریابل هست. همونطور که گفتم 2 تا آمپلیفایر داره. خب خرابی اینا چیه؟ هیچی. مدارات اینا غالبا خراب نمیشن. نوشته 9 ولت، ولی شما تا 12 ولت 15 ولت هم بدید کار میکنه. فقط باید حواستون به موتور دستگاه باشه که الان موتورم در ادامه بهتون نشون میدم. اگر ترانزیستورها سوخت که غالبا این اتفاق نمیفته، شما میتونید از ترانزیستورهای NPN قدرت هم استفاده کنید. به خوبی کار میکنه. این 2 تا چوک یا ترانس ها نمیسوزن، پس اینا هیچ وقت خراب نمیشن. احتمال قطعی هم در اینا خیلی کمه. دیودها هم که در اینجا هست خراب نمیشن. بس تنها چیزی که باید شما در اینجا بررسی کنید قطع شدن ارتباطات هست. سیم ها قطع میشن. سیم های خیلی زیادی داره و به مرور زمان همه سولفاته میشن یا فرسوده میشن یا پاره میشن. شما باید دوباره سیم کشی ها رو بررسی کنید. حالا در رابطه با کلیدها و ولوم ها. کلیدهای سلکتوری که اینجا هست به این حالت شما میتونید اینا رو به کمک اسپری شستشو بدید. ولوم هایی که در اینجا قرار گرفته، به هیچ عنوان نباید اسپری بزنید، فقط روغن بزنید. روغن باعث میشه گرد و غباری که به مرور زمان جمع شده از روی سطح گرافیک تمیز بشه. اینا ترانس های IF هستن. نباید داخل اینا رو بچرخونیم. هر ترانسی تو فرکانس مشخصی باعث تقویت میشه. یعنی ارتباط بین یک طبقه با طبقه دیگر رو برقرار میکنه. خب همونطور که مشاهده کردید دستگاه بسیار ساده‌ایه. حالا فرض میگیریم که کل مدارش از بین رفت. چطور ما میتونیم اینو دوباره راه اندازی کنیم؟ فقط کافیه بخش موتور سالم باشه. به راحتی با یک ماژول جایگزین میشه. حالا یه خورده در مورد موتور و هد صحبت کنیم. خب این موتور این دستگاه نوشته DC 9 ولت. پس اگر مدار این دستگاه از بین رفت، شما برای کنترل دور موتور فقط نیاز به یک ماژول دارید. ماژول کنترل دور موتور. اصلا نیاز نیست از اون غلطک ها یا اون دکمه استفاده کنید. فقط کافیه موتور بتونه صفحه اصلی رو بچرخونه و به کمک ماژول سرعت رو کم و زیاد کنید. ولی در مورد هد، خب گفتیم که 2 نوع هد داریم، سرامیکی و آهنربایی. آهنربایی خروجی ضعیف‌تر داره ولی کیفیت بهتری داره. سرامیکی ارزون‌تره و مقاوم‌تر. آهنربایی ها 2 مدل دارن، MM و MC. داخل اینا یک آهنربا و یک سیم پیچ هست. پس به روش مغناطیسی کار میکنن. بعضی از این هدها آهنربا متحرکه، بعضی ها کوئل. پس اونی که آهنربا متحرکه بهش میگن MM Moving Magnet، یعنی مگنت یا آهنربا حرکت میکنه. بعضی ها MC هستن، یعنی Moving Coil، کوئل حرکت میکنه. اگر این پرچ هایی که در اینجا هست رو باز کنید میتونید بخش داخل هد رو نگاه کنید. اگر هد خراب بشه دستگاه شما کار نمیکنه. یعنی تا اینجا شما صدای فون رو دارید که الان دستگاه رو روشن میکنم بهتون نشون میدم، ولی دستگاه نمیتونه صفحه رو بخونه. این هدها 2 طرفه هستن. یعنی اگر من اینجا رو فشار بدم میتونم هد رو بچرخونم. الان طرف دوم هده. صفحات مختلفی وجود داره و این هدها برای خوندن اون صفحات هستن. نمیدونم الان این هدها رو در بازار دارن یا نه. خب حالا میخوام دستگاه رو روشن کنم. ولتاژ رو میتونیم اینجا وارد کنیم، منفی در اینجا، مثبت در اینجا. یا میتونیم جای اصلیش که ورودی ادپتر هست وارد کنیم. من از جای باتری استفاده میکنم. میخوام 9 ولت رو وارد کنم.
الان منبع تغذیه من روی 9.2 ولته. منفی رو به منفی وصل میکنم روی جای باتری، مثبت هم در اینجا. خب یک صدای هم مانند داریم، دقت بفرمایید. به این میگفتن صدای فون. پس وقتی دستگاه شما این صدا رو میده یعنی دستگاه داره کار میکنه. البته این دستگاه همچنان مشکل داره، هم تو بخش مکانیکی و هم تو بخش الکترونیک. سر فرصت من اینو انجام میدم و بعدم ویدیو میگیرم و برای شما خواهم گذاشت. اینجا جای ورود هد و سیم های ولتاژ برای موتوره. این پایه، این همون صدای فون هستش. پس اگر دستگاه شما روی سیم هد این صدا رو داره، دستگاه دیگه سالمه، یعنی باید بتونه صفحه رو براتون بخونه. خب این دستگاه مدار دیگه ای نداره، پس همیشه به یاد داشته باشید که بیشتر خرابی این دستگاه ها سر قطع شدن اتصالات هست. حالا میخوام یک دستگاه دیگر رو بررسی کنم. خب این دستگاه دومه، فیلیپس. هد دستگاه رو اول ببینیم. اینجا بکشم میاد بیرون. در اینجا نوشته R L left right. اگر اینجا رو فشار بدم این بخش باز میشه. اون سوزن هد هست، قرمز در وسط. الان R L هم به خوبی دیده میشه. خب برای روشن کردن دستگاه هد رو به سمت راست. نمیدونم این صفحه ها هنوز کپی رایت دارن یا نه، پس فقط چند لحظه میتونم موسیقی رو پخش کنم به علت کپی رایت یوتیوب. برای خاموش کردن به این حالت خاموش میشه. حالا یه صفحه دیگه بذارم. اول صفحه رو تمیز کنم. این در اینجا باید قرار بگیره وگرنه صفحه به سمت چپ و راست حرکت میکنه. دوباره هد رو به سمت راست. اینجا سرعته. ببخشید به علت قانون کپی رایت نمیتونم زیاد موسیقی رو پخش کنم. نمیدونم این صفحات هنوز کپی رایت دارن یا نه. در اینجا ولوم دستگاه است. صدا رو کم زیاد میکنه. اینجا تونه. حالا میخوام دستگاه رو باز کنیم و داخلش رو ببینیم. موتور دستگاه در اینجاست. این فولیه. این صفحه گرداننده هستش. در اینجا ولتاژ های مختلف 220 ولت، 127، 240 و 110. این همون ضامن هایی است که سبب روشن شدن میشه. دوباره برق رو وصل کنم. دقت بفرمایید. حالا هد رو میارم این ور. خاموش. یه بار دیگه. روشن. خاموش. وقتی دستگاه روشنه صدای هم رو دقت بفرمایید. در اینجا شبیه هد نوار کاست هست، یعنی به احتمال زیاد میشه هد نوار کاست رو روش یه زبانه یا سیمی وصل کرد و از اون به عنوان هد استفاده کرد که البته من هنوز تست نکردم. حالا داخلش رو باز کنیم.
خب این داخل این دستگاه. این ترانس دستگاه هست. این کلید انتخاب ولتاژ هست. موتور دستگاه. این همون ضامنی که سبب راه افتادن موتور میشه. این پلاتین در اینجاست. یک پلاتین داره که به هم وصل میشه و موتور راه اندازی میشه. چیزی شبیه پلاتین داخل رله. خب در اینجا شماتیک هست. شماتیک رو نگاه کنیم. شماتیک جالبی داره. خب دوستانی که چندین سال کانال رو دنبال کردن میتونن این شماتیک رو برای من تحلیل کنن؟ اینو لطفاً تو کامنت حتی شده کوتاه هم برای من بنویسید. میتونید یه لحظه ویدیو رو در این حالت نگه دارید. سمت راست مربوط به ورودی ترانس و موتوره که 2 تا ترانزیستور در بالا هستش. سمت چپ با 4 تا ترانزیستور صدا رو راه اندازی کرده. بسیار ساده است. ممنون میشم تحلیل اینو برای من تو کامنت بنویسید. خب حالا فرض میکنیم که این دستگاه دچار مشکل شد. چجوری ما میتونیم مدار این دستگاه رو حذف کنیم و دستگاه رو دوباره راه اندازی کنیم؟ تنها چیزی که ما در اینجا نیاز داریم سیم‌های هد هست. سرعت حرکت موتور رو میشه به کمک ماژول PWM تنظیم کرد. کدوم ماژول؟ منظورم این ماژوله که قبلا برای این ویدیو هم گذاشتم. پس میتونیم سرعت موتور رو با این تنظیم کنیم به کمک این ولومی که در اینجا هست. حالا برای بخش آمپلیفایر باید از چی استفاده کنیم؟ از یک ماژول آمپلیفایر کلاس D. نویز خیلی کمی داره و صدای خیلی خوبی هم به ما میده. این ماژول آمپلیفایر کلاس D هست. یک بلندگو نیاز دارید. ماژول ورودی ماژول لفت و رایت داره، یعنی به صورت استوریو هست. پس 3 تا سیم داره. سیم وسط زمین یا گراند یا منفی، رایت لفت. پس روی هد به عنوان راست چپ و اینم سیم مشترک یا کام هست. الان روی هد جاشو بهتون نشون میدم. یه ولتاژ میخواد. میتونیم از باتری یا منبع تغذیه استفاده کنیم. پس اگر من فقط این سیم رو به هد متصل کنم 100% این مدار راه اندازی میشه و دوباره میتونیم صفحات گرام رو گوش بدیم. حالا روی هد بهتون نشون بدم. این هده 4 تا پایه داره. این 2 تا پایه که در جلو قرار گرفته همون لفت و رایتن. این پایه‌ای که بالا هست این مشترکه. این پایه هم که در اینجا هست مشترکه. پس این 2 تا بالا میشن مشترک، این 2 تا میشن لفت و رایت. این بالای آزاده. این به جای وصل نیست. حالا داخلش نگاه کنید. 4 تا سیم رو. پس ورودی ماژول آمپلیفایر رو فقط باید به این 2 تا رشته متصل کنیم. 100% شروع به کار میکنه. خب من سیمای موتور رو خارج کردم. این 2 تا سیم. 2 تا سیم بهش لحیم کردم. مرتبطش کردم به ماژول دور موتور. ولتاژ هم بهش وصل کردم. 8.5 ولت وارد مدار داره میشه. حالا روشنش میکنم. به صدای موتور دقت بفرمایید. پس سرعت دور موتور رو میتونم تنظیم کنم. حالا میخوایم ماژول آمپلیفایر رو متصل کنیم. خب این هد دستگاه. سیم فون یا لفت یا رایت رو به این پایه زدم. این سیم کام هست خورده به این پایه. چون از یک بلندگو دارم استفاده میکنم از این ورودی صدا دارم استفاده نمیکنم. پس ما الان ورودی آمپلیفایر رو به هد متصل کردیم. دقت بفرمایید. الان سرعت موتور
پس میتونم سرعتش رو تنظیم کنم. یعنی دیگه نیازی به استفاده از این کلید نداریم. کلیدی که در اینجا هست. خاموشش میکنم. حالا باید هد رو جایگذاری کنم. حالا باید ولتاژ آمپلیفایر رو متصل کنم. این آمپلیفایر و اینم بلندگو. از این منبع تغذیه جداگانه استفاده میکنم. منفی به منفی، مثبت به مثبت. کم اینجا شلوغ شد ولی خب فقط برای تست است. بلندگورم اینجا میذارم. به علت قانون کپی رایت بازم نمیتونم زیاد موسیقی رو پخش کنم. آمپلیفایر رو روشن کنم. خب این آمپلیفایر. حالا موتور رو روشن میکنم. پس دیدید به راحتی تونستیم گرامافون رو راه اندازی کنیم. حالا یه صفحه دیگه میذارم. فکر کنم سیم هد رو قطع کردم. آمپلیفایر قطع شده بود. یه بار دیگه. این نویزی که میشنوید به علت اتصالات داخلی هد به مدار هست که اگه مدار قطع کنیم دیگه این نویز رو نداریم. موتور رو روشن کنم. خب یک بار دیگه روشن کنم. توجه بفرمایید وقتی هد رو جدا میکنم چون ارتباط هد با داخل قطع میشه دیگه صدای نویز رو نداریم. این نویز به علت ارتباط هد هست با مدار دستگاه. پس به راحتی کار میکنه. یعنی اگه من هد رو به این حالت هم نگه دارم باید بخونه. یه بار این حالت رو تست کنیم. موتور روشن کنم. کمی سرعت زیاده. سرعت رو کم کنم. خب دیگه قطعش میکنم. خب همونطور که مشاهده کردید بس اگر دستگاه گرامافون شما خراب شد یک ماژول کنترل دور موتور که سرچ بفرمایید تو نت میاد. یک ماژول آمپلیفایر کلاس دی. حتی میتونید از ماژول های قوی تر، ماژول هایی که ولوم دارن استفاده بفرمایید. تنها کاری که باید بکنید این صفحه باید بچرخه. پس میتونید یک صفحه خودتون درست کنید و یک موتور براش بذارید و صفحه به راحتی شروع به گردش میکنه. هد رو مطمئن نیستم در بازار داشته باشن ولی میتونید از هد نوار کاست استفاده کنید. یه زبانه نازک، یه میله نازک دور هد بپیچید و یک زبانه نازک در جلوی اون ایجاد کنید. دیگه بقیه به عهده خودتونه.
مطمئنم با ابتکاراتی که دارید میتونید یک گرامافون برای خودتون بسازید. خب حالا صفحه رو بذاریم زیر لوپ تا ببینیم چی میبینیم رو صفحه. خب صفحه رو تنظیم کنیم. ببینم میتونم بزرگترش کنم. خب این صفحه یک گرامافونه. برخلاف تصور خودم که فکر میکردم صفحه به صورت فرو رفتگی یا برجستگی هست، صفحه به صورت چپ و راسته. یعنی اون خطهایی که هد داره روش میخونه به سمت چپ و راسته. حرکتش بدیم. مثلا در اینجا یا اینجاها هد داخل این شیارها حرکت میکنه. اینم انتهای صفحه که دوتا نوار آخره دیگه تقریبا صافه. یا در اینجا. بیشتر از این نمیتونم بزرگ نمایی کنم. نمیدونم داخل این شیارها فرو رفتگی یا برجستگی هست یا نه. چیزی که فعلا میبینم همون حالت منحنی فرم هستش. برای من که جالب بود. خب نکته آخر، فقط تحلیل یادتون نره. خب اینم از گرامافون. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.